همیشه از قدیم ندیما رسم بر این بوده که نهار یا شام روز اول بهار سبزی پلو با ماهی باشه. برای اینکه رنگ سبز سبزی پلو نشونه برکت و سرسبزیه و ماهی هم نشونه روشنی و جنب و جوش. ما روز اول سال رو با خوردن این غذای سمبولیک و نشونه‌های بسیار خوبش آغاز می‌کنیم و خداوند رو برای نعمت‌های معنوی خیلی خوبی که به ما داده و اونچه که به ما نداده شکر می‌کنیم. امروز با من توی این ویدیو همراه باشین تا با همدیگه سبزی پلو با ماهی و کوکوتره شب عید خونه ما رو آماده بکنیم. من فریبا رجبی هستم، با آشپزخونه من خوش اومدین. امروز خواهرم مهمون خونه ماست و ما قراره که با همدیگه این غذا رو درست کنیم. سلام میکنم خدمت شما. امیدوارم که روزای خوبی رو کنار خانواده هاتون داشته باشین و خیلی خوشحالم که امروز توی این ویدیو پیش شما هستم. خب بریم تا با همدیگه این سبزی پلوی فوق‌العاده خوشمزه رو با همراه خواهرم درست کنیم. خب طاهره شما این سیرا رو پوست بکن و برای من بریزشون داخل غذا ساز. منم سبزی‌ها رو خورد میکنم. مرسی. خب من حالا سبزیامو بریزم داخل یه دونه کاسه. بیا طاهره این یه مقدار جعفری رو بریزم این تو سیرا رو باهاش آسیاب کن تا من برم باقی سبزی‌ها رو آماده کنم. تمرهندی رو تو با یه لیوان آب جوش مخلوط کن، بعد چیز هسته‌هاشو جدا بکن تا منم برم کوکوتره رو آماده کنم. برای چیه تمرهندی؟ تمرهندی برای سس قلی ماهیمونه. برای جدا کردن هسته‌های تمرهندی اون رو از یه دونه صافی ردش می‌کنی. خب بریم قلیمون رو درست کنیم. برای تهیه سس قلیه ماهی یه مقدار روغن میریزیم و 2 قاشق غذاخوری هم کره میریزم. بعد یکم تفتش میدم. کره و روغنم که خوب داغ شد 4 قاشق غذاخوری از سیر تازه‌ای رو که خورد کردیم میریزیم. بعد یه پیمونه از سبزی پلویی که داشتم رو میریزم داخلش و نصف لیوانم سبزی معطر دارم که بهش اضافه میکنم. میخوای اینو بده من سرخ کنم تا هم برو مواد کوکوتره رو آماده کنم. راست گفتی داره دیر میشه. برای چقدر اینو سرخش کنم؟ این باید اینقدر تفت بخوره تا قشنگ سبزی‌ها آبشون خشک بشه و طلایی بشن. میخوای زیرشو کم کنم؟ آره زیرشو کم کن و بذار با دل سبز قشنگ تفت بخوره. خب برای کوکتره من اول سبزیام رو داخل یک کاسه میریزم و بعد حدود 4 قاشق از سیر تازه‌ای رو که آسیاب کردم رو هم بهش اضافه میکنم.
بالا تخم مرغ رو بهش میزنم. حالا آردم رو هم بهش اضافه میکنم و بعد کمی به همش میزنم. یه قاشق چایخوری زردچوبه بهش اضافه میکنم، نصف قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری هم فلفل سیاه تازه کوبیده و یه قاشق چایخوری هم تخم گشنیز تازه کوبیده دارم که بهش اضافه میکنم. تخم گشنیز از اون ادویه هایی که همون موقعی که میخواین مصرفش کنین بعد آسیابش بکنین، وگرنه عطر و طعم واقعی خودش رو در اثر مرور زمان از دست میده. خب من حالا حدود 1/4 پیمانم گردوی خرد شده دارم که به کوکوم اضافه میکنم و بعد 1/4 پیمانم تخم آفتابگردون بوداده دارم و دست آخر 1/4 پیمانم کشمش دارم که به اون اضافه میکنم. من چون کشمش پلویم تموم شده بود از کشمش سبز استفاده کردم. حالا موادم رو به هم میزنم و بعد کنار میذارم. حالا برمیگردیم تا سس قلیه ماهیمون رو تکمیل کنیم. خب این سبزی هم الان سرخ شده. بعد یه مقدار زردچوبه بهش میزنیم، یه مقدارم گشنیز پودر شده و یه مقدارم فلفل. خب تایره ربع انار رو تمرندیش هم بزن و بذار ریز بجوشه. مغز گردوش هم بزن. خب فرید چقدر این باید بجوشه؟ این برای حدود 1 ساعت قشنگ ریز میجوشه تا اینکه کاملا جا بیفته. خب بریم تا کوکو ترام رو بریزیم توی قالب. اما قبل از اینکه کوکوها رو داخل قالب بریزیم، من فرم رو روی درجه 180 درجه سانتیگراد یا 350 درجه فارنهایت تنظیم میکنم. حالا قالبامو چرخ میکنم و آرد میزنم. ببین کف قالبا باید خوب با کره قشنگ کامل چرب بشه که همین که یه کوچولو روغن برای کوکوها داشته باشه و همین که نچسبه کوکوهامون به قالب. در واقع توی خیلی اینا سرخ میشن، درسته؟ دقیقاً. تاره تو میتونی یکم تو اینا آرد بپاشی؟ بله. خب کوکوهای ما آماده شده تا بذاریمشون داخل فر. کوکوها رو از توی فر در آوردم. اونها رو الان برای 10 دقیقه تا یه رو بهشون استراحت میدم تا اینکه از قالب جدا بشن. حالا حدود نیم پیمانه زرشک رو هم داخل آب خیس میکنم و بعد زیر آب میشورم و بعد از اینکه آبش رو کامل گرفتم توی یه مقدار روغن سرخشون میکنم تا برای تزیین روی کوکوها ازشون استفاده کنیم. بعد از حدود 45 دقیقه قلیه من همونطوری که میبینین یه مقداری جا افتاده. من یه کوچولو دیگه آب بهش اضافه میکنم و بعد میذارم برای حدود نیم ساعت دیگه کامل روغن گردون در بیاد و قلیه جا بیفته. این قلیه رو میتونین 1 روز جلوتر هم درست کنین و بعد روزی که ماهیتون رو آماده میکنین خیلی سریع گرمش کنین و با ماهیتون سروش کنین. برای آماده کردن سبزی پلو من اول یه دونه قابلمه متوسط رو آب میکنم و میذارم روی گاز تا جوش بیاد. من 4 پیمونه برنج رو که قبلا خیس کرده بودم رو داخل آب جوش میریزم.
بعد از اینکه برنج‌هام نیم پخت شد و به سطح آب اومد، من سبزیامو داخل برنج میریزم و برای 1 دقیقه دیگه میجوشونم و بعد اون رو آبکش میکنم. وقتی که برنجم رو داخل آبکش ریختم، 1 مقدار آب روی برنجم میریزم تا نمک اضافیش گرفته بشه. خب حالا برنجم رو دم میکنم. من 2 قاشق غذاخوری روغن کف قابل من میریزم و بعد برنجم رو روش میریزم. لابلای برنجم یه مقدار از اون سیر خورد شده میدم و یه مقدارم شوید خورد شده میریزم. من این کار رو میکنم برای اینکه دوست دارم عطر شوید و سیر تازه توی پلوم قشنگ غالب باشه. خب برای ماهی من اول ادویه هاشو مخلوط میکنم. ادویه هاش 1 قاشق چایخوری نمک هست، داخل 1 کاسه میریزم. بعد 1 قاشق چایخوری هم پاپریکا دارم که بهش اضافه میکنم و بعد پودر پیاز دارم که اون رو هم به اندازه 1 قاشق چایخوری بهش اضافه میکنم. 1 قاشق چایخوری پودر گشنیز و نصف قاشق چایخوری هم فلفل سیاه دارم. خب حالا ادویه ها رو مخلوط میکنم. طاهره لیموها رو واسه من اسلایس میکنه که داخل شکم ماهی بذاری و من هم سیرها رو رنده میکنم. مرسی. من روی ماهیم چند تا خط میندازم چون ماهی من ضخامت زیادی داره و برای اینکه کامل داخلش پخته بشه نیاز هستش که من این شیارها رو ایجاد بکنم که حرارت به داخل اون بره و همه جاش به طور یک نواخت پخته بشه. خب حالا از ادویه مخلوطم کمی برمیدارم و تمام سطح و داخل شکم ماهیم رو باهاش ماساژ میدم. من داخل این شیارها رو هم کاملا ادویه میپاشم تا کامل ادویه به خورد ماهی بره. و حالا سیر رنده شدم رو هم روی ماهیم میمالم و بعد چند تا حبه سیر درسته رو داخل شکم ماهیام جاسازی میکنم. خب من یه مقدار آویشن خشکم داخل شکم ماهی میذارم برای عطردار کردنش و چند تا شاخم جعفری میذارم باز داخل شکم. خب حالا برش های لیمو رو هم داخل شکم ماهی میذارم که ماهی من عطر مرکبات رو هم داشته باشه و ترشی لیمو ترش رو هم به خوردش بره. بعد از حدود 20 دقیقه من روی ماهیم رو کاملا با یه برس کره میمالم. این کار باعث میشه که ماهی من پوستش خشک نشه.